مقامات میگویند حدود 70% رانندگان در قرقیزستان قاعده‌های حرکت در راه را یا خوب نمی‌دانند یا تماما نمی‌دانند. همین ناآگاهی به قول آنها سبب صدمه‌های نقلیاتی است، اما نه همه چنین اندیشه دارند. حالا مقامات می‌خواهند با شیوه نوی سویه دانش رانندگان را بسنجند. بر طبق فرمان پرزیدنت صادر جبارов از 1 سپتامبر ناظران راه حق دارند رانندگان را باز دارند و قاعده حرکت در راه را از آنها بپرسند. محض آنهایی را که قاعده حرکت در راه را رعایت نمی‌کنند. اگر راننده به سوال‌ها جواب نادرست داد، شهادتنامه رانندگی را از او می‌گیرند و باید در اداره بازرسی اتومبیلی از نو امتحان سپارد. قرار درباره پرسیدن قاعده ها در سر راه در میان رانندگان و کارشناسان واکنش تندی را به بار آورده است. کارشناس چینو را قسما بیت و میگوید این راه رشوه‌خواری را و معامله های غیر قانونی بین راننده و ناظر را زیاد میکند. رانندگان تلاش میکنند که در همان جا با ناظران زبان یابند تا از شهادتنامه رانندگی محروم نشوند و اثر امتحان نسپارند. از این رو خطر پاره‌گیری خیلی زیاد است. اگر یگان راهی سخت نظارت و شفاف نباشد، این تشبث نتیجه درست نمیدهد. در ذهن فعالان سوالی بپاسخ میچرخد که دانش خود ناظران راه را کی خواهد سنجید؟ به گفته فعالان بسیاری از ناظران راه خودشان قاعده های حرکت و علامت های راه را درست نمیدانند. نوارهای هم در شبکه‌های اجتماعی میچرخند که ناظران راه پس از بحث زیاد با رانندگان اعتراف میکنند که خطا کردند. از یک طرف ما یک ساختاری فساد زده داریم، از طرف دیگر یک گروه بزرگ رانندگان که قاعده حرکتی را نمیدانند. اینجا انتخاب میانی بد و بدتر است. این تشبث عاقلانه نیست چون خطر فساد را بیشتر میکند. سوالها در این باره که ناظران راه چگونه از رانندگان امتحان قاعده حرکت در راه میگیرند هنوز بپاسخند.